سلام، من سنا هستم. این اولین ویلوگ منه که فکر کنم برای پست بشه. یه سورپرایزی براتون دارم. من میرم استینگ پارک. بعد سورپرایز ادامه ویلوگ میبینید. من تا الان 3 یا 4 تا ویلوگ آماده کرده بودم. یکیش فشن فکتور دبی بود، یکیش فشن شو ترکیه بود که استایلینگاشون رو انجام داده بودم. ولی خب وسط اونقدر درگیر کار می شدم یادم میرفت ویدیو بگیرم. به خاطرم همش ناقص بودن و تا الان نتونستم پست کنم. ولی امروز تصمیم گرفتم این پروژه که امروز دارم و قشنگ ویدیو بگیرم براتون و ببینیم که تو کار حوزه استایلی چی کارا میشه کرد، چون اینم یه پروژه متفاوته. خب یه ذره راجع پروژه بگم. ببین تو حوزه استایلی یکی از کارهایی که هستش میتونی انجام بدی پرسونال شاپر یه نفر بودن. یعنی که طرف به تو باجتشو میگه من مثلا لیمیت خریدم $1000 $2000 $3000. من با این همه خرید مثلا میخوام 6 تا لوک داشته باشم، 5 تا لوک داشته باشم. بعد تو استایلیست 2 ساعت قبل طرف یا یه روز قبل طرف باید بریم اون مالی که میخوای خرید کنیم، یا اصلا اگر آنلاین این کار انجام میدید لینک تمام لباسایی که قراره بخرین رو سلکت کنین، در بیارین، قیمتاشو چک کنین، بعد نسبت به بودجه‌ای که طرف داره براش لوکا رو آماده کنین. حالا وسط تابستون اینجا میخواد بارون بباره، شانس ما اینا. حالا امروز با هم میریم استینگ پارک و ببینیم کی قراره بیاد، برای کی قراره خرید کنیم، پرسونال شاپر کی شدیم. او مای گاد! و کالکشن های جدید برند دارم با هم ببینیم. اینقدر زود اومدم مال که تازه باز کردم، 10 دقیقه رو هم داشت منتظر بودم. الان ما هم اول میخوایم از زارا شروع کنیم. وقتی تو پروژه رو قبول کردیم گفتم حتما قبل شخصی که بخوایم براش استایلینگش رو انجام بدیم قبلش بیاین برندها رو چک کنیم، قیمت‌ها رو چک کنیم، چون شمایی که باید نگاه کنیم ببینیم اون تیشرت سفیدی که مثلا بخوایم برای طرف بگیریم کدوم برند جنسش بهتره، کدوم برند قیمتش بهتره. چون خب ما 100 تا برند داریم که تیشرت سفید ساده رو دارن. هم بریم دوری بزنیم و خوش بگذرونیم. خیلی میبسمتون. اولین بار با این صحنه مواجه میشم، تا حالا کسی وارد زارا نشده. اولین مشتریش خودمم. همه چی چقدر مرتبه. ببینین چون تو شرایطی حتما این تو اکسسوری بیسیک رو بگیرید. یعنی یه گوشواره است که با خیلی از لباسا میتونید ستش کنید. ببین الان مثلا ما بودجه که در نظر گرفتیم $1000 برای 6 تا لوک کامل. من آیتمای بیسیک رو میام از برندهای مثل زارا، پولمبیر و این چیزا انتخاب میکنم، ولی آیتمایی که میخوام استار لوک من باشن رو میام از بیمن برندهای خیلی خوب انتخاب میکنم. یعنی استراتژی که باید استفاده کنیم این شکلیه. الان زارا رو نگاه کردم، از آیتمای بیسیک که میتونستم استفاده کنم عکس گرفتم. آیتم بیسیک دیگه هم این کفش هست. این کفش رو با همه لباسا و لوکا میشه پوشید. از زارا میریم ایپکیون، بعد همه مغازه‌ها رو افتتاحیه‌اش با من امروز. همونطور که میبینین مال استینگ پارک کسایی که اومدن استامون میدونن همیشه خیلی شلوغ میشه. اینجا چیزی به درد ما میخوره یا نه؟ وای من خجالت میکشم برم اینجا. این نگاه میکردن که این دیوونه اول صبح اینجا چیکار داره میکنه. دیگه هم بهتون بگم وقتی برای سلبریتی یا یه اینفلوئنسر میبینی خرید میکنی یا اصلا آدم نرمال باشی، تو برندهای خوب میتونی لباسایی که میخوانی رو جدا کنی تا شب. یعنی 24 ساعت که نه 12 ساعت براتون لباس رو جدا میکنن، کنار میذارن. بعد مثلا من رفتم از W کالکشن 3-4 تا آیتم انتخاب کردم، گفتم از سایز 38 اینا رو میخوام و ساعت 12:30 با سلبریتی میام اینجا اینا رو فیتینگش رو انجام بدیم. گفتم باشه. یه دونه اسم اون چیزه یادم نمیاد، اینجا بهش اشک میگن، رگال میگه رگال جدا آماده میکنم براتون. و بعد اینکه
هرچی دیگه شما سلبریتی اومدنی میریم رو نگاه میکنیم. نظرتون با این بریم نگاش کنیم. خب ببینید آیتم های این همش بالای 7000 لیره، ولی میتونیم اگه خوب باجتون استفاده کنیم از این دوی آیتم رو بگیریم. این شخصی که داره میاد من تا از نزدیک ندیدم و تقریبا یه هفته اینا از طریق اینستاگرام ما هم صحبت کردیم و چیزی که از پستاش و استوریاش و یعنی من کلا سوشال میدیاش رو چک کردم، زیر رو کردم، متوجه شدم یه پرسونال استایل فمیننه شدید داره. یعنی قشنگ پارچه‌هایی که استفاده میکنه و اینا. بعد تا جایی هم که میدونم بلاگر از این بلاگرهای چیزا اینفلوئنسرهای راجع به معنویات و انرژی مثبت و کائنات و اینطور چیزا صحبت میکنه. به خاطر اون بیشتر پارچه‌هایی که خیلی لطیف‌ترن، رنگایی که معنوی‌ترن، مثلا بنفش و سفید و کرم و اینا میتونید استفاده کنید. استوری جدیدی باز کردم. حالا میریم برند کوسو نگاه کنیم. این برند با پرسونال استایلش خیلی مطابقت داره. بعد نمایتماشو چک کنید، مثلا این خودش خوشگله. خب از اینجا هم هرچی که میخواستم رو جدا کردم، گفتم بذارم توی اتاق فیتینگ که بیایم فیتینگ انجام بدیم. بعد عاشق این شلواره شدم. قیمتش هم 3000 تا بود، 4600. خیلی خوشگله. یعنی من جز اون دست آدمایی هم که پول رو در نیاورده خرج میکنه منم. اعصابم واقعا خورده. دختره برام تو سایز 38 ولی پایین‌ترن است، سایز 42. بعد سایز 42 هم اینجا لباس پیدا کردن خیلی سخته. مثلا بیمن تا 40 لباس داره. حالا 40 رو جدا کردیم ولی مجبوری اومدم از این برند ایوندس لباس جدا کردم، چون این تا سایز اشتباه نکنم 50-52 هم لباس داره. دپرس هم میده. ببین مثلا الان لباسایی که برام جدا کردن و یه دقیقه اینطوری به فیش داد که این 5 تا لباس رو برام من جدا کردن، اسممو پرسیدن و این لباس اونجا میمونه تا من برم و اونا رو فیتینگش رو انجام بدیم. دوم فروشگاهی که میتونید خیلی از برندها رو توش پیدا کنیم برند چیز فروشگاه بوینره. الان هم داریم این بوینر. بعد اینجا هم نگاه کنیم، اینجا هم یه چند تا آیتم رو جدا کنم که تقریبا 40 دقیقه دیگه دختره میاد. بعد بریم استارباکس. بچه من از وقتی هم تنها زندگی میکنم علاقه خاصی به وسیله خونه پیدا کردم. از انگار مثلا تازه عروسا میشن ازدواج میکنم برای خونهشون این وسایل میگیرن. نگاه نمیکنم. بریم اینجا ببینیم چه خبره. همیشه که اولا ورودیاش اینطوری عطر و برندهای آرایشی هست. از این برسه حتما بگیرین، عالیه. اینا هم خیلی خوبن، خیلی خیلی خوبن. چند شده؟ 370 تا. واقعا مینرزه. مال ادا تاشکوناره، ولی اگه پوستتون خیلی سفید پوستین استفاده نکنین چون خیلی برونز میکنه. چه قسمت کفشیم ما؟ بریم. خب ببینیم بچه الان مثلا قسمت ماوی داره، فابریکا رو داره، تویست رو داره. بریم نگاه کنیم چه خبره. خوشم آف خوردم. چقدر خوب. برند خیلی جذابیه. چون چون تایم آفشونه واقعا هیچی نیست. این استنده گسه از این شلواره رو برش بگیم. این هم شانس ما. یه دیگه چیکار کنیم؟ بچه قیمت ها نجومی شده ها. البته الان از هفته بعد گرونتر میشه. من نمیدونم الان این ولاگ رو که در پست کنم، ولی خب از هفته بعد نجومی میشه. ولی قول میدم فردا پستش کنم. بچه خوبی باشم.
tomorrow for sure. تمام عکسایی که میبینین، آفیشایی که میبینین، آفیش فیلم ها، سریال ها، برند ها، تو خیابون ها، تو همه جای استانبول مثل اینا، همه اینا استایلیست دارن، همشون. بعد خیلی هم بودجای خیلی خیلی خفنی میگیرن برای این کارا. مثلا همین خود نتورک استایلیستش ترکه. این عکس نازنین بازیگر دختره ولی پسر مدله. خیلی باید میگیرن و خیلی جذاب. میگم اصلا هیچ پروژه‌ای رو بدون استایلیست انجام نمیدن. الان بریم نتورک بگردیم ببینیم چه خبره. نمیدونم چرا هر کی که سایزش بالای 40 استایلیستش منم. من استایلیست پلاس فریزان هم خیلی سخته، خیلی کارم سخته. سعی میکنم آروم باشم. الان چیزی که اوکی کردم تمشه و جمعا 4 تا لوک، 2 تا کم دارم. الان میریم H&M بعد نقطه‌مون رو نگاه کنیم یا که این تو نگاه کنیم که سایز ما رو ندارم. الان رسیدیم به برند باکا. برند باکا از نزدیک میشناسمشون، جزو موفق ترین برندهای ترکن، بی نظیر کارشون. لباسای باکا رو برای رامینا تورابی دوباره استایل کرده بودیم. این برنده خیلی کاراش خفنه، پارچه‌هاش هم خیلی خفنه و تا یه مدت خیلی کوتاه، من که اصلا زبان فارسی هم برای خودم میذارم، که یه مدت خیلی کوتاهی چه تمام مالای استانبول شعبه زدن، اونقدر که کارا و پارچه‌هاشون خفنه و دیزاینرش هم یه دختر اوکراینیه. چیز بعدی که میخوام بهتون بگم، ما وقتی برای سلبریتی ترک لباس میخوایم بگیریم از برندهای مختلف یا از شوروم خود برندها میگیریم، مثلا H&M برای خودش شوروم داره، پولیز برای خودش شوروم داره، یا این که میگیم خب مثلا سایز طرف متفاوته، مثلا سایز 40-42 شوروم چون همیشه سایز 38 میذارن، بهمون میگن خب نزدیکترین مغازه براتون کجاست، مثلا میگیم ایستینگ پارک، سیتیز، حالا هر جایی میریم از اونجا لباسو میگیریم. یعنی برای تمام عکاسی‌ها، کنسرت‌ها، تمام چیزایی که میری همش به صورت PR گرفته میشه. یعنی ما میریم لباسا رو میگیریم، میپوشونیم، فروشیشو انجام میدیم، پس میگیم و این باعث میشه که اون برنده رو PR رو خودش کار کرده باشه. اینجا جوری شده که اگر استایلیست نداشته باشی انگار دست و پا نداری. یعنی حتما برند رو تگ میکنن، حتما استایلیست رو تگ میکنن و برند رو کی تگ نمیکنن. مثلا هاندا ارچل الان فیس آف برند نوکتورن شده، خب اون دیگه نمیتونه برند دیگه رو تگ کنه چون یه پولی گرفته که فقط فیس اون برنده باشه. یا مثلا مراد بوس فیس برند آوار، به اون لباس دیگه بدی نمیتونه تگ کنه. یا مثلا ایونت برند دیگه باشه نمیتونه بره چون فیس آف برند اون برنده. یا مثلا سفیر برند شدنی هم همچنین. سفیر برند شدنی مثلا تو بازه 6 ماه سفیر برند مثلا عادلشی میشن، هر جا رفتن باید لباس این برند رو بپوشن. برای تمام اینا هم نه خود بازیگره میره لباس انتخاب کنه، نه منیجره میره، استایلیستش میره. یعنی کلا رابطه بین برندها و سلبریتی ها استایلیست هست. خیلی حرف زدم دیگه، واقعا کافی بخورم چون دختر الان میرسه. Hi! Hi! Can you tell us about Aisha? About Aisha? Google me. Well, I'm a psychotherapist, mindset therapist, and I used to be a fashion designer. And now I'm working with Sana to style me for my upcoming photo shoot. Yes! What do you think about this look? So cool.
I can't even explain how cool it is. It's so unique. بریم چه بعدی رو نگاه کنیم. You already you lost your card. Yes, I lost my card and now we go to our showroom. خب ما الان دیگه خریدامون تمام شد، داریم میریم یه سر شوروم ببینیم شوروم چه خبره، بعد دیگه منتظر عکس‌ها خواهیم بود. Aisha, what's your think about today? I love it. I am so interested, so excited because now we have 5 extra very strong looks, and this is so important for the diversity of the photos. It's amazing. خب ما اومدیم لباسا رو از شوروم هم انتخاب کردیم و این پروژه هم به پایان رسید. تو بلاگای بعدی میبینمتون. بوس به کلتون.